سلام دوستان، امیدوارم حال تک تکتون خوب باشه. خیلی مخلصم. به چنل فرانسه فخص خوش اومدید. من آرشم و با یه ویدیو آموزشی دیگه در خدمتتون هستم. کتاب ادیتو هستیم، نیو A1 سطح A1 و قسمت وکابولر. دومین ویدیو از قسمت وکابولر کتاب رو پیش میریم. تو ویدیوی قبلی این چند صفحه 35, 36, 37 و 40 رو کار کردیم. حالا میخوایم بریم سراغ 42. لپش 42 صفحه 42. توی این صفحه بچه‌ها این قسمت گرامر زده. اگه یادتون باشه من این قسمت رو توی قسمت گرامر کار نکردم به خاطر اینکه این پروفسیون ها هست، پروفسیون یا شغل ها که خودم میخوام یه سری شغل اینجا گفته ولی اینا کمند. یه سری شغل ها رو براتون بنویسم، یه سری شغلایی که مذکر مؤنثشون یکیه و بعد یه سری شغلایی که لیست کردیم مذکر مؤنثشون جدا هستش. اول پروفسیون شغل ها، حرفه ها، جمع هم هست. اختیکلش هم میدونید چیه؟ اختیکل جمعه و دفینی مقابو دفینی. لپروفسیون شغل ها. حالا شغل ها اون شغلایی که مذکر مؤنثشون یکیه. شف بچه رئیس، نگید سرآشپزو. شف رئیس، شف میشه رئیس. پیلوت میشه پایلت. تو انگلیسی میگیم پایلت، اینجا میگیم پیلوت به معنی خلبان. پنتر نقاش. بعدا حالا نقاشی هم بهتون میگیم، رنگو میگیم، همه رو میگیم. پنتر نقاش. اخشیتکت به معنی معمار هستش. پروفسور استادا میگن پروفسور تو دانشگاه. تو مدرسه میگن آنسینیان. ژنه بزنم آنسینیان. بله آنسینیان معنی معلم که مؤنثش میشه آنسینیانت. البته من نباید اینجا می نوشتم ولی خب چون اینجا پروفسور نوشتم آنسینیانت. برای چی؟ میفرستیمش پایین برای اونایی که مذکر مؤنثشون فرق میکنه. الان بچه‌ها دیگه شما اینا که میگم مذکر مؤنثشون یکی، یعنی شما میگید که مثلا یکیشو مثال بزنم، مثلا میگیم ایله پیلوت، او خلبانه، اله پیلوت اوسی، اونم خلبانه، اون زنم خلبانه. ایله پیلوت یا ایله اوسی پیلوت. ایله پیلوت یا اله پیلوت به معنی پیلوت مذکر مؤنثش پس یکیه. شف رئیس، پیلوت خلبان، پنتر نقاش، اخشیتکت معمار، پروفسور استاد که گفتیم، آنسینیانت یعنی معلم مدرسه رو میگن. انژینیور به معنی انجینیر یعنی مهندس. انژینیور میشه انجینیر. انژینیور مذکر مؤنثش هم یکیه. اچخیون. حتی اچخیون بچه مؤنثش میشه اچخیون. یه دونه امزد آخرش میشه اچخیون. قبلا به ما میگفتن اچخیون مذکر مؤنثش یکیه ولی اچخیون مؤنثش هم یه او میذاریم آخرش من نویسنده. مدسن میتونید بگید مدوسن میتونید بگید مدسن پزشک. مدسن پزشکی. ژورنالیست به معنی روزنامه نگار.
کنتبل. کن نگید کمپ تبل. کنتبل. کنتبل میشه چی؟ حسابدار. اختیست آرتیست. اختیست آرتیست. و سوچختر به معنی منشی. سوچختر منشی. فوتوگراف عکاس. عکاس بعد عکاسی هم میگیم. فوتوگراف عکاس. بعد دانتیست هم مذکر مؤنثش یکی من دندان پزشک. خب اینها بچه‌ها یه سری شغل بودن که مذکر مؤنثشون یکی بودن که براتون گفتم. حالا بریم سراغ یه سری شغلایی که مذکر مؤنثشون فرق میکنن. اینجا رو اینم بیاریم بالا. یکی مثل اچخیون نویسنده. آنسینیانت معلمه. مدرسه. منویزیه مذکر. حالا جلوش چی می‌نویسیم؟ منویزیر نجار. منویزیر نجار. بعدش دیگه چی داریم؟ انفورماتیسین مؤنثش هم انفورماتیسین معنی مهندس کامپیوتر. موزیسین مؤنثش موزیسین نوازنده. موزیسین مؤنثشه. بعد دیرکتور مذکر مدیر و دیرکتریس مؤنثشه. دیرکتریس کلماتی که به او اق ختم میشن بیشترشون مذکر هستن. دیرکتور دیرکتریس به معنی مدیر. اکتور بازیگر مرد. اکتریس بازیگر زن. ادیتور ویراستار. ادیتریس ویراستار. ادیتور ادیتریس اکسون ایگو میخواد. ادیتور ادیتریس ویراستار. منویزیران گفتیم. انفیرمیه مذکر. انفیرمیر مؤنث پرستار. انفیرمیر پرستار. خب بعد شانتور مذکر. شانتوز مؤنث به معنی خواننده. شانتوز مؤنث. کوافور مذکر به معنی آرایشگر. کوافوز مؤنثشه. واندور مذکر به معنی فروشنده. واندوز به معنی فروشنده. خب اینها بچه ها یه سری از شغل هایی بودن که بازم قطعا شغل هست ولی اینا شغل هایی بودن که من باید براتون معمول بودن و براتون میگفتم. اینجا یه سری کلمه داریم. باز trouver le nom au féminin. پیدا کنید کلمات رو در فمینن برای مؤنثش هم که من بهتون گفتم. انفیرمیر. کوافوز مؤنث میشه کوافور. فارماسین می‌نویسم. فارماسین مذکر. فارماسین مؤنث به معنی داروخونه چی. مسئول داروخونه چی.
پروفسور واسه مذکر مؤنثشو یه چی میگن. حالا اینجا صفت مؤنث یه او هم گذاشته آخرش، ولی یه چی میگن. پروفسور مذکر مؤنثش یه چی، معنی استاد. اینجا گفته جدول کامل کنید. ژورنالیست به او ختم شده. ژورنالیست مؤنثش هم یه چیه، پروفسور که میگه پروفسور یه او بذارید آخرش برای مؤنثش، که خب من این رو جدید دارم میبینم تو این کتاب. انفیرمیر، بذار خود دیکسیونر رو چک کنیم. دیکسیونر پروفسور ببین، اینجا پروفسور زده برای مؤنثش هم گفته یا برای مؤنثش گفته ببین هم میتونید خود پروفسور بذارید، هم یا چیکار کنید یه او بذارید برای مؤنثش، چون ما همیشه پروفسور بدون او برای مؤنث میدیم، مهم نیست. جدیدن اینجوریش کرده مثل اچخیبا. انفیرمیر مذکرش گفتیم انفیرمیه، اینجا داشتیم. کوافوز آرایشگر، کوافور مذکرشه. ترادوکتور، اینم براتون نگفتم. ترادوکتور مذکر میشه مترجم، ترنسلیتور. ترادوکتور و ترادوکتریس معنیه مترجم. و فارماسین هم که براتون گفتم. فارماسین هم که گفتم. اینم که بچه تمرین خودتون حل میکنی. اینجا موزیسین که بهتون گفتم. انژینیور رو گفتم. فوتوگراف رو گفتم. انیماتور اینم تو دیکسیونر براتون میگم. انیماتور یعنی مجری. انیماتریس انیماتریس معنیه بگو دیگه. انیماتور. چرا نمیخونه؟ انیماتور دی خوندنش تموم شد. انیماتریس معنیه مجری. انیمیتر برای تو سینما نوشته انیمیتر معنی مجری، تو تیوی نوشته میزبان یا همون مجری. اینجا یه کلمه براتون گفته امیسیون بچه یعنی برنامه تلویزیونی. امیسیون میشه برنامه تلویزیونی. بذار من اینو دوباره بازش کنم. امیسیون یعنی برنامه تلویزیونی. امیسیون نه یه مشکلی پیدا کرد چه دیگه نمیخونه. امیسیون émission شده.